همه جا چرا اینجا میون صحرا؟ کاش که خیمه میزدی کنار دریا. این همه جا چرا اینجا میون صحرا؟ کاش که خیمه میزدی کنار دریا. این همه جا چرا هر یک از شما دست یکی از اهل بیت مرا بگیرد و این شب را همچون شتری رهوار اختیار کند و برود که اینان فقط با حسین کار دارند. گو اینا فقط با من کار دارن، اینا اومدن امام زمان کشی، با شماها کار ندارن که. میگه و نخستین کسی که لب به سخن گشود عباس بود. از اولی که حضرت عباس علیه السلام راه افتادن از مکه که شما یک کلمه حرف ازش شنیدید. جا بلند شد گفت ما مردیم ما مردیم. علم میکوبه بر زمین ای جانم، یله بی بی البنین ای جانم، صدای زینب میرسه ای جانم، علم داره ما رو ببین ای جانم، علم میکوبه بر زمین ای جانم، یله بی بی البنین ای جانم، صدای زینب میرسه ای جانم، علم داره ما رو. حالا وقتش شده که بین دو تا انگشت نشون گفت ببین فردا اینجایی نگاه کنی. بعد اصلا یهویی وصل میشن دیگه. بعد وقتی وصل میشن حل میشن تو امام زمان. وقتی حل میشن توی امام زمان میدونی یعنی چه اتفاقی میفته؟ یعنی خود امام زمان میشن. و علی الارواح التي حلت بفنائه. بعد دیگه مست شده بودن تا صبح رقص شمشیر میکردن. و زهیر بلند شد، سعید بلند شد. به خدا قسم اگر بمیرم و زنده شدم و باز هم بمیرم و زنده شدم و همینطور 1000 بار بمیرم و زنده شدم، ترکتان نخواهم کرد. حضرت عباس همه داداشاشو زودتر از خودش فرستاد. بعدی که پرسید عباس چی کار میکنی؟ میگه او امروز داغ برادر میبینم، میخواهم در داغ برادر دیدن هم شبیه مولایش نگاه. همه اینا شدن یک نور واحد شدن. من همیشه از خودم میپرسیدم چطور امام معصوم به 72 تن شهید کربلا میگه به ابی انتم و امی. امام معصوم باباش امام معصومه. امام یعنی به فدای به ابی انتم، یعنی فدای زهیر، نه بابا فدا حسین. همه اینا حسین ابن علی شدن. خوشا خون آن عاشقانی که در راه تو بر زمین ری، خدا خون بهایش شد آن دهر که با خون پاک تو آمین. خوشا چون حبیب از محبت به شوق تو از جان گذشتم، خوشا چون سعید از سعادت شهید نماز تو گشتم، خوشا چون حبیب از محبت به شوق تو از جان گذشتم، خوشا چون سعید از سعادت. امامت درک نشده تو جامعه. این دنیای 7 میلیاردی 1000 جور گناه، 1000 جور کثافتکاری برای اینکه امام زمان رو نمیخوان قبول بکنن. میگن ما با عقل خودمون میتونیم دنیا رو پیش ببریم. خدا میگه ببین یا میفهمی نداری یا گذر دوران میفهموندت نداری. آدمایی که تشنه مهدی بشن زیاد میشن، خدا میفرسته. آیت الله بهجت میفهمده شما دوشنبه آدم بشید، دوشنبه خدا امام زمان. بیمه کن اعمال خود را با امام زمانی کردن آن. دریاب ببین مقوله ای را بفهم که 1400 سال هیچکی نفهمیده.
که به خدا قسم اگر این رو بتونیم عمومی کنیم ظهور صورت میگیره. بعد از این چشم انتظاری ها نور چشم عالم عنایت از کنار کعبه آوایه یا لسارات الحسین آید. بیقراریم از ظهر عاشورا الاجل مولا، بیقراریم از ظهر عاشورا الاجل مولا. یا ابا صالح یا ابا صالح